شامپو لطیفه بفرد چیتوز و اینا هم نداشته مزمزه میدان بابا طاهر رفتیم کلی دید و بازدید. بعد الان نزدیک این میدون بودیم، گفتیم بریم سفال فروشی ها رو ببینیم. این روسری 600 متری مال مامانمه، این لباس هم مال نرگسه و کفش مال خودمه. امروز احساس خوبی به خودم ندارم ولی مهم نیست. بذار برم جلوتر. استایل خواهرمو در تصویر میبینید، لباسای خوشگلشو خودش میپوشه، اینا رو میده به من. ما وقتی تازه ازدواج کرده بودیم تو بالکنمون از اینا داشتیم، توش آب پر میکردیم برای پرنده ها. خیلی دلم میخواد که میشد ببرم با خودم ولی نمیشه. قلک هم خیلی دوست داشتم بگیرم از این قلک ها ولی نمیشه برد. آره قروتزنه برای کسایی که کشک میسابن. من خیلی با اینا کشک میسابیدم، خیلی این حرکت رو دوست داشتم، حس خوبی داشت. به قول نرگس مغازه ها خیلی حالت یه ذره قدیمی طور دارن، من فکر کردم الان یه ذره عوض شده باشن ولی خیلی نه. این مغازه خیلی نوستالژیکه، ما همیشه میمدیم اینجا، کلی میچرخیدیم و نشون میکردیم و میخریدیم. اینا خیلی قشنگه. من اول فکر کردم چوبی ان، خواستم بگیرم ولی دیدم نه، سفالی ان. اینجا نه قشنگه. دیدم گرم. آره منم دلم گرفت، نمیدونم چرا. خیلی آخه اینجا نوستالژیکه، یعنی خیلی یادآور خاطراته. قشنگه، اینا واقعا قشنگن. فکر کنم به نظر من انگار اینا جدیدن. من خیلی وقت نیومدم ولی فکر کنم این مدلاشون یه ذره جدیدترن. نه تنقلات آجیل شکلات. ماشینا رو میگیری؟ همجوری خیابون رو میگیرم، شلوغی رو. یه سلفی بگیر. اومدیم خونه خاله، مهمون داره. یه قابلمه بود. نرگس اون چیه؟ خورشه اونجا؟ قرمه سبزی اونجاست. بارونم داره میباره، هوا به شدت ابریه. اینم درخت گردوه. اینجا رو ببین. جالب اختلاف دمای اینجا با قم خیلی باحاله. خواهرم به عنوان یک حرفه‌ای قرمه سبزی تو کارت به جای رسیده به خاله نظر میدی؟ خودم استرس گرفتم. آره. بیا اینجا بشین ازت عکس بگیرم. رابی سنگ سروه.
سلو. من دوباره رسیدم به این خوشمزه ترین آب جهان. خیلی آبش خوبه. از اینجا میاد. خیلی یخه. سرد. از دل کوههای الون چند ثانیه صدای آب. آره خوردنی منم دفعه بخورم آبش تمیز اینام سیر نیست مگه الان؟ همش سیره. اینجا میشستی میگه آره اون دفعه اینجا نشستیم. الان آفتابه. الان کارگرانی Bize fiyla. چه آهنگی؟ کمپ در کسیاته؟ نه نه کمپ هم همین طرفه. مگه اینجا کمپه؟ اون بر اینجا مونده. چه گرد و خاکی هم شد. چه کیفی میکنن اینا. شربت شیره. این پارچه خیلی نوستالژیکه. باید حتما توی این پیاله ها سرو بشه. آره آداب سرو شیره شربته. وای این رنگش میفته رو دماغم. یه لحظه ترسیدم گفتم چرا چیز شده. نورم نگم با سر دستی ممنون. امیدوارم باردار نباشه چون شکمش خیلی بزرگه. با قربونت برم میخوای نازت کنم جان. این دختر همسایه آورده برای مشهد ننه که پودرش کنه. چقدر خوشگله. مشهد ننه چقدر قشنگه. خودشون چیدن. خودشون میکنن و میچینن. کاشتن و چیدن. آره آره پیشگیده تو. این همون خونه قدیمی. انقدر خوشگل بود. دو رنگ بود. نصفشو آجوری رنگ میکردن نصفشو سفید. فکر کنم سالی چند بار باید رنگ میکردن که مرتب و قشنگ بمونه.
خیلی قدیمیه. وقتی به این صحنه نگاه میکنم خیلی عجیبه. این دیواره چرا فرو ریخته؟ اونجا خونه همسایه است، یه خونه مادر بزرگم اینا نیست. حالا بعدا یا مفصل تر بهتون نشون بدم. بود بریم نهار بخوریم. اولاره چطورم؟ باشه یه سال دیز بله. خالا و نرگس و مامان. چای چیله دانشله. او گلا دیده بو بودو؟ او دو بله. قشنگ دشور من شبیه دخترای روستایی زحمت کش شدم. فاصله زده که دوسته بری سازی ماشنا علی نمیدوم. بری ماشنا رو با آشه koyun. Okey. اوکی. خداحافظ. از قدیم رسم بوده تو دیوارا اینجور آینه کار میکردن. آینه کاری دارن. بذار اینا رو بهتون نشون بدم. با مزه اینجوری سایه بون زدن. یکی هم بیرونه. این یکی واقعا به مثابه یک اثر هنریه. خیلی قشنگه به نظرم. نمیدونم به نظر شما این چیزا قشنگ هست یا نه. خب بریم این تور رو ببینیم چه خبر. من خواستم دیشب برم ولی ترسیدم چون اینجا خیلی وقت خالی از سکنه است. ترسیدم برم توی چی بود؟ گنجش بود. ای وای. از کنار رد شد. تو گفتم یه جونوری چیزی. یواش برم. اینم در تنوره آنه بکن. نه کجا تنور بوده؟ خب بچه بیاد بریم تو. بسم الله. بذار اول نگاه کنم ببینم چیزی هست یا نه. اینجا تنور بوده. اینجا رو زندایی انقدر خوشگل نگه می داشت. تمیز، مرتب. کلا آدم خیلی با سلیقه‌ایه. ببین چه شکلی شده. اونجا رو ببین. چرا اینقدر ریخته؟ آره اینجا پرده های خیلی خوشگلی داشت. من قشنگ یادم اینجا با طاهره نشسته بودیم داشتیم سفید کننده می‌زدیم. بریم عروسی. کرمای اومده بود خیلی هم سفید می‌کرد. اینجا هم کمد دیواریه. چقدر جا برای قایم چیز میز قایم کردن هست اینجا. بازش کنم من چیزی توشه. میتونی باز کنی. حتی زمین سوراخه. اینجا همه تنور بوده قدیما. بعد قفل چیزش کردن، پرش کردن. اینو با چوب قفلش کردن. اینو از این چیز تولدی معلوم نیست تولد چی آخرین تولد. ولی سقفاشون خیلی بامزه بوده ها. عجیبه همین رو زندگی می‌کردن مثلا این سخته. بعد جالب مثلا به قوت خودش باقی سقفه فقط دیوارا ریختن. یعنی میشه به این سقف‌ها اعتماد کرد. بریم. اینجا یا خدا. اینجا آشپزخونه بود. باورم نمیشه این شکلی شده. دفعه قبلی من اینجا نیومدم ترسیدم. فقط اونجا رو رفتم. اینجا خونه ننه اینا بوده. با این قفل خاصی که اینجا باز درش بسته است. امکان این که اوه چه بویی میاد. امکان این که جک و جونوری چیزی اینجا باشه کمتره. اینجا آشپزخونه است. آره بوی نمه. اینجا همیشه سماور بود. اینجا سینک ظرفشویی بود. کرسی
حمام. دقیقاً. ببین پاجا. سراخه میترسیدی؟ آره. ولی ببین سقف‌ها چقدر خوب موندن. خیلی سال گذشته. اینجا همیشه توش پر سوزن نخ و اینجور چیزا بود. این یه لباس بود. نرگس نگاه کن یقه لباس. اینا روش دوختن. سیب زمینی. همیشه اینجا مامانینا غذا میکشیدن، ما میبردیم بیرون پخش میکردیم. این پنجره‌ام باز بود. میرفتیم بیرون. آره. بعد هی ما میرفتیم میومدیم این دوام میکردن، گفتن یه جا بشینید. خیلی هم گربه میومد اینجا. اینجا مثلا پذیرایی اول بود، اینجا هم تنور بود. چیز میذاشتن. قدیما کرسی میذاشتن. تلویزیون اونجا جا کرده بودن. همیشه صبح ما از خواب پا می‌شدیم. این هم مثلا حالت مهمون خونه طوری بود. بعد میبینی این دیواره منحنیه، یعنی چیز شده، چی میگن؟ تبله کرده انگار. من همیشه کابوسم بود که این بریزه روم. اصلا اول اینجوری بوده. آره از قدیم همینجوری بوده. اینجا همیشه تلویزیون بود. ما اینجا دراز می‌کشیم فیلم می‌بینیم. این چرا اینطوری شده؟ وای. بچه اینا یا لونه موشه یا لونه مارا. سوراخ‌ها رو زمین؟ اونم هستا. اما میگم چطور ممکنه زمین سوراخ شده باشه؟ از اون زیر قطعا کانال کشی کردن. خاطر همین چند جا سوراخ شده. نه بوشو میگه مثلا. آره بوی نم. استشمام کردم یاد انبار اونجا افتادم. ولی الان که در باز شده یه ذره هوا اومد بوی پذیراییشون میاد. دقیقا پذیرایی ما همچین بوی نمی میده. اینجا گاوا رو نگه می‌داشتن، این طرف گوسفندا رو. ولی چه چیزای استخونداری درست می‌کردن نگاه کن. زو. ابرو رو ببین. می‌خواستم روسری نپوشم، به مامانم گفتم مامان شوهر خاله محرمه، بعد گفت نه بپوش. دیگه خلاصه مجبوریم بپوشیم دیگه. یه ذره با بابا سر این موضوع بحث کردیم 3 بار. این 3 بار متفاوت من با بابا سر این موضوع بحث کردم. ولی بعد دیدم مثلا ناراحت شد، دلخور شد، گفتم ولش کن بابا. نمیدونم به نظرم همه چیز نسبی. اگه قراره بابام الان انقدر بخواد ناراحت بشه و قصه بخوره و تا مرز سکته پیش بره، خب من کاری که میخواد انجام میدم دیگه. اینطوری نصف نیمه مثلا تیشرت میپوشم با شلوار که خب مورد پسندش نیست، روسری میپوشم ولی حداقل دیگه بهم چیزی نمیگه. هم اون آرومه هم من. دیگه بحثم نمی‌کنیم با هم. نمیشه که چند روزی که اینجا همش بخوام بحث کنم. یه چیزی بگم، ننه بزرگم بهش میگه مشهد ننه چون قبلا رفته مشهد، به این بوته ها پارچه قرمز وصل کرده. بعد من فکر کردم چه روزای خوشگلی در اومدن. بعد رفتم میگم مثلا روز نیستن پارچن. اینا رو از دور دیدم فکر کردم روزن. فقط این صحنه رو داشته باشید. همش خیسه. اما سبز قشت سبز رنگ چشم. مشهد ننه ما خیلی خوش ذوقه، میگه بذار تموم کنه بعد فیلمشو بردار بشینه تو سینی. میگم اینا رو یادتونه؟ خیلی جذابن. رفته تو زایش. آره حالا این گل این رشد رویشیش تموم شده، رفته تبدیل گل میده. بعد گل مرحله بعدش چی میشه؟ میشه این. زمانی که این شد مرحله بعدش میشه چی؟ مرحله بعدش میشه این. گل برگاش میریزه، بسته میشه، تبدیل میشه به بذر. یعنی عملا گیاه گل میده که بچه تولید کنه. هدف از گل تولید کردن بچه تولید کردن که حالا میتونه بذر باشه. حالا آره بچین داریم بابونه میچینیم. آره میگم تو این توزانه دارن بابونه میچینن. خیلی خوشگلن. چه جذاب. حالا میخواد با اینش کار کنید. اینا رو دم میکنیم حالت دم نوشدوری. بعد یه ذره عسل قاطیش میکنیم. اوی برای تمدد اعصاب. چه صحنه قشنگیه. حسابی بارون بارید. ما رفتیم سر خاک. هنوز یه فاتحه نگفته خیس شدیم اومدیم. الان بارون قطع شد. اینجا گوسفندا در حال چرا هستن. خواهرم داره میره.
تازه هوا خوب شده دلشون نمیاد برن. همینطور که با مادر بزرگم و مامانم و خاله داشتیم توی روستا میچرخیدیم، به همسایه‌های قدیمی سر میزدیم، رسیدیم به این خونه. این خونه از اون خونه‌های پرماجرا و پرخاطره است که متاسفانه میبینید که به چه وضعیتی در اومده. مدت هاست که خالی از سکنه بوده و این اتاق هم که مخفیگاه ما بود چیزی جز در ورودیش باقی نمونده. خیلی متاثر شدم از دیدن این صحنه و اصلا متوجه نبودم که صدای باد اصلا نذاشه که صدای من شنیده بشه. راه افتادیم بریم دنبال چشمه. خواستم ببینم اوضاع چشمه در چه حاله، آب داره نداره. اینم از چشمه. اون ماشین اوناست. فکر کنم دوباره میخواد بباره. سگای خوشگلی اینجا هستن ولی باز خودشون میچرخن. اینجا دارن کار میکنن. ما اومدیم سر بزنیم. خیلی اتفاقی متوجه شدیم که شوهر خالم سر زمینای انگوره و مشغول کاره و گفتیم حالا که تا اینجا آمدیم بریم یه سر بهش بزنیم. و بعد کلی سخنرانی کردم در باب سختی کار کشاورزی. حسابی باد و بارون و یه جورایی هم میتونم بگم سرد بود. منم که تازه چسب دماغم باز کرده بودم، آب دماغم راه افتاده بود. و این اولین بار بود که با این موضوع مواجه می شدم. البته الان اوضاعم بهتره. کشاورزی واقعا خیلی سخته ها. این همه زحمت و غروب و بیا و به آسمون نگاه کن و کار بدنی و آخرش هم پول اونجوری نصیب آدم نمیشه نه؟ بیا چی؟ آره باید کارگر بگیری اگه خودت نتونی، جوون نباشی. چه صدایی هم در میاره. صدای در میاره. چه بامزه. سگ گله رو نگاه کن اینجا. اینجا. جاتون خالی، خورشید داره غروب میکنه، هوا عالیه. بعضی از مهمونا رفتن، یکم خلوت‌تر شده. من اون سالی که اول از ایران رفتم، یعنی 10 سال پیش اینا، 9 سال 10 سال پیش که رفتم، یه خشم خیلی عجیبی نسبت به اینجا، یعنی به این جغرافیا، به این آدما، به هر چیزی که پشت سر گذاشته بودم داشتم. یعنی خیلی از همه عصبانی بودم، خیلی دلخور بودم. مثلا آدما به صورت مشخص شد به من بدی نکرده بودن، ولی انگار مثلا تو این فاز بودم که برم که دیگه هیچ وقت برنگردم. ما اوایل مهاجرت خیلی تقلا کردیم که به اون چیزایی که مثلا برای خودمون چیده بودیم هر چه سریعتر برسیم و انقدر به سمت هدف دویدیم که حتی زودتر از موعدی که مثلا برای خودمون انتظار داشتیم به اون اهدافمون رسیدیم، کاری که می‌خواستیم انجام دادیم و به یک ثباتی رسیدیم و به یک آرامشی که دیگه دیگه بعد از اون مثلا پلنی برای خودم نچیده بودم از قبل. یعنی تمام اهدافی که برای خودم داشتم دونه دونه تیک خورده بودن و وقتی همه چیز تیک خورد من موندم و مثلا یه زندگی آروم که حالا انگار دیگه نمیدونستم که خب حالا که مثلا کارا تموم شده حالا مثلا دنبال چی بودم. محمد من ندیدی؟ دارم ویدیو میگیرم. اینجا سوربینم. بذار منم بیام میذارم بریم بالای اون درخته، بریم بالای اون سیزان. من دیروز می‌خواستم برم ترسیدم فرو بریزه اون سیزان. چون می‌بینی اینجا سقف‌ها ریخته. یکی از صداهایی که خیلی دلم براش تنگ میشه همین صداست. صدای جیرجیرک، صدای باد لای برگای درخت‌ها و صدای آدم‌ها که از دور میاد. از دور، به کلمه دور دقت بکنید.
بابام داره سخنرانی میکنه، آدما میان میرن، حواسم خیلی پرت میشه. داشتم میگفتم که زندگی به یک ثباتی رسیده بود که قرار بود، تصور من این بود که بعد از اون ثبات اون آرامشی که دنبالش هم قراره در انتظارم باشه و من خیلی زود به اون خوشبختی وعده داده شده خواهم رسید وقتی تمام هدفامو تیک زدم و احتمالاً حالا من باید خوب باشه دیگه، چون اون چیزایی که منو ناراحت میکردن، عصبی میکردن دیگه نبودن و از لحاظ مالی، از لحاظ اجتماعی مثلا اینجور چک میکردم سر هم، اوضاع خوب بود. ولی مشکل جدیدی که پیدا کرده بودم این بود که انگار از هیچ چیزی نمیتونستم لذت ببرم. خاطرات این خونه، دقیقاً همین 4 دیواریه که الان مخروب است، نمیدونم چرا اصلاً نمیذاش من لذت ببرم. یعنی بهترین سفرها رو میرفتم، بهترین مثلا جاهایی که آدم تو اروپا عکساشو میبینیم که واو اینجا مثلا چقدر خوشگله، میرفتم همه رو میگشتم، ولی همش گفتم نه، اونجا یه چیز دیگه بود، اونجا یه جور دیگه بود، یه حال و هوای دیگه داشت، یه حس و حال بهتری داشت. و این روزهای آخر یه طوری شده بود که حسرت شنیدن همین صدای باد که لای این برگا میپیچه یک جوری منو دیوونه کرده بود، یک جوری منو بیقرار کرده بود که خیلی وقتا رو تخت دراز میکشیدم وقتایی که تنها بودم و تصور میکردم. من کلا قوه تخیل و تصور خیلی خوبی دارم. دراز میکشیدم رو تخت و تصور میکردم که اینجام، همین جایی که الان نشستم و همین صداها داره شنیده میشه، همین آدما هستن. در حقیقت اون چیزی که ازش فرار کرده بودم انگار انقدر برام حسرت شده بود که هر لحظه داشتم با یادش، با تصور دوباره برگشتم به اینجا زندگی میکردم و به جایی رسید که احساس کردم این بیقراری دیگه اصلا نمیذاره من از زندگیم لذت ببرم. خیلی حس و حال مثلا خیلی پریشون احوال شده بودم. یعنی نمیدونم چطوری براتون توصیف بکنم که قابل درک باشه. شاید بعضی از آدم‌ها تجربه کرده باشن این حالی که من دارم میگم. بالاخره من تصمیم گرفتم و دوباره اومدم ایران و بعد از تمام حالا دید و بازدیدا و اینا دوباره برگشتم به این نقطه و جایی که بارها خوابشو میدیدم، تو خواب بارها میدیدم که دارم میام و مثلا تو جاده یا گیر میکنم یا دارم میام. حتی دیدم تو خواب میبینه که داره پرواز میکنه. من تو خواب میدیدم که دارم پرواز میکنم ولی هر چقدر میرم مثلا انگار 5 قدمی این خونم ولی نمیرسم. خیلی نمیدونم چقدر براتون قابل درکی، برای خودم خیلی عجیب بود این حالتی که بهم دست داده بود. بذار ببینم روی حالت زوم هستم یا نه. بذار بشینم اینجا، هر چند اینجا خاکیه ولی بذار بشینم اینجوری احساس میکنم شما بهتر منو میبینید و میفهمید. بیشتر بچگیمو توی قم زندگی کردم ولی بیشتر خاطرات خوبم توی این خونه است. یعنی ما همیشه شهری برای اینجا بودیم و خیلی بهمون خوش میگذشت، خیلی آزاد و رهاتر از یعنی مثلا اگه من 10 سالم بود و توی قم بودم یه بچه مثلا بسته‌ای بودم، اجازه نداشتم برم تو کوچه توی خیابون، ولی اینجا که میمدم انگار آزاد و رها بودم و پدر مادرم به اون صورت دیگه ما رو کنترل نمیتونستن بکنن. یه روز صبح که همه خواب بودن، یعنی فکر کنم روز دومی بود که من اومده بودم به روستا، وقتی همه خواب بودن اومدم تو این حیاط نشستم، صدای پرنده ها، حرکت ابرها، صدای باد، همه چیز خیلی خوب تو یادمه. داخل خونه نرفتم، همینجا نشستم تو این محوطه بیرونی، دقیقاً همینجوری 4 زانو نشستم، دستامو گذاشتم روی خاک. تمام تلاشمو کردم که واقعاً با یه خونه، با روح خونه ارتباط بگیرم، باش حرف بزنم و ازش بخوام که ازش تشکر کردم، ازش قدردانی کردم به خاطر تمام خاطرات خوبی که اینجا برای من رقم خورده بود، به خاطر اینکه انقدر این خونه، این نقطه از زمین انقدر کشش داشت که آروم و قرار از من گرفته بود. یعنی قدرتی که شاید من بهش داده بودم، نمیدونم، ولی به هر حال طوری بود که آروم و قرار از من گرفته بود. و اون لحظه که من دستم گذاشتم روی این خاک و باهاش سعی کردم ارتباط بگیرم و ازش خواهش کردم که حالا که اون روزگار گذشته، حالا که همه چیز تموم شده، من ازش ممنونم به خاطر خاطرات خوبی که برام ساخته، ولی ازش خواستم که بذاره من ازش عبور بکنم. یعنی از خاطرات این خونه، از اون حال و هوایی که برام ساخته بود که منو بیقرار کرده بود، یه جوری داشت دیوونم میکرد، ازش خواستم که بذاره من از این لحظه عبور کنم، از این جغرافیا عبور کنم، چون زندگی برام سخت شده بود. و کلی گریه کردم، یادمه که خیلی گریه کردم و نه گریه های ولی همینطوری اشکام داشت میریخت و اشک ناراحتی هم نبود، یه اشکی بود که انقدر احساساتم اومده بود رو سطح و من همه چیزو داشتم میدیدم. برای خودم خیلی حالت اعجازآوری بود، اعجازآوری بود که انقدر همه چیزو به صورت عینی داشتم میدیدم و
بعد به وضوح احساس کردم که یه چیزی از من بلند شد و رفت، یه چیز خیلی سنگین، یه چیز خیلی دردآور. و من یادمه که بعد از اون لحظه بود که یه لبخندی اومد رو لبم و یک خوشحالی، یک مدل ذوق تو قلبم احساس میکردم. لحظه خیلی خوبی بود به نظرم. اون لحظه هایلایت سفر قبلی من به ایران بود. لحظه‌ای که بالاخره احساس رهایی داشتم، بالاخره اینکه خاطرات خوبی اینجا داشتم ولی باید ازش عبور میکردم، چون نمیشد که من تا ابد با این سرگشتگی و حال بد میگذروندم که همه چیز خوبه ولی من باید برگردم، چون اینجا هم دیگه جایی برای من نبود. آره، خلاصه به این خونه قدیمی و به این خرابه در حقیقت خیلی احساس خاصی دارم، ولی نمیدونم، احساس میکنم باید یاد بگیرم که، و اونجا یاد گرفتم در حقیقت که نباید به چیزی انقدر بار سنگینی بدم که بتونه همچین وزنه سنگینی باشه، حتی از جهت خوب. یعنی من انقدر به این خونه بار مثبت داده بودم که یه جورایی تمام زندگیمو داشت میکشید با خودش پایین. و خوشحالم که الان احساس خوبی بهش دارم، ولی احساس میکنم ازش عبور کردم. انگار اومدم اینجا خودم دوباره پیدا کردم. دفعه قبل دوباره به خودم انگار اینجا دوباره خودم رو ملاقات کردم و خودم رو برداشتم و از اینجا رفتم. انگار تو ذهنم من مونده بودم توی این خونه، معصومه مونده بود توی این خونه و من رفته بودم. تو سفر قبلی که داشتم، تو اون لحظه‌ای که تجربه کردم، احساس میکنم خودم رو برداشتم و رفتم. آره، امیدوارم اگه شما هم همچین بار سنگینی رو دوشتون احساس میکنید بتونید این لحظه رو تجربه بکنید. خلاصه ما فردا از اینجا میریم. خیلی دلم الان گرفته، یه حس غریبی دارم، دوست ندارم از اینجا برم ولی باید برم دیگه. هر اومدنی یه رفتنی داره. همش نگرانم که دفعه بعد برگردم همه چیز تموم شده باشه، مثل اون خونه دیگه که بهتون نشونم سقفش ریخته باشه. و آره، نمیدونم، انگار دلم میخواد همین 4 دیواری سر جاش بمونه. آه خدا، خسته شدم. پاشم برم یه ذره باغ، هنوز تا آفتاب هست، ببینم محمد میاد بریم باغ یا نه. هر جا میخوای بری یکی رو دنبال خودت برداری ببری. چسبمو دیروز و پیروز باز کرده بودم، امروز دوباره زدم. 2 هفته که باید مرتب چسب رو صورتم باشه تموم شده طبق نظر دکترم و الان دیگه اجازه دارم بزنم نزنم. بیشتر میگن الان رو ورمش تاثیر داره و رو فرم دیگه تاثیر نداره دیگه. آره، اینجا هم هر جا میخوای بری مثلا همش میگن با فلانی برو، مثلا نمیذارن تنها بری. البته که وقتی خوابن من میرم، ولی وقتی بیدارن نمیگن کجا، چرا با فلانی نمیگن مستقیما، ولی اشاره ضمنی میکنن که فلانی برو باهاش مثلا. آره، البته محمدم پسر خوبیه. آره، منظورم اینه که مشکل از محمد نیست، مشکل از اینه که نمیذارن تنها برم. این که میگن نمیذارم اصرار کنم میشه، ولی خب منم آدم چیزی بودم، کم معاشرتی بودم، آدمی بودم که همه چی رو میخوام تنها تنها تنها. ولی الان با خودم میگم تو مگه چقدر فرصت معاشرت با همین محمدو داری؟ بله بابا. تسنا اومد. جای شما خالی. اینو باید بگیرم جلو. جای شما خالی. چایی هم تازه دم کردم، برم یه چایی بخورم و تا آفتاب نرفته. آفتاب لب بومه به معنای واقعی کلمه. ببینی؟ تا آفتاب نرفته بریم باغ. باغ الان خیلی زوده برای رفتن. محمد اونجاست. الان خیلی زوده برای باغ، هیچی توش نیست در حقیقت، ولی من میرم برای اینکه تو ذهنم بسپارم. فعلا Tısına nesin sabri? Bunun içine bakan. Ne dendagap da var ya, öyle zarf falan nasıl? Herkesin doğadı. دوباره قوقای پرندگان دم غروب. آرنج خیلی سرسبزه. آب دادن. این همیشه سیب داشت نه؟ تازه پر بود. انقدر ریخته با زمین. قدیم ما اینجا همه پر انگور بود، انواع انگورا، یعنی هر کدوم از این ردیف‌ها یه مدل انگور بود
ما یه دبه آب می‌بردیم دخترها، می‌نشستیم تو این گودی، رازامون رو به هم دیگه میگفتیم، بعد هی انگور اینجوری می‌زدیم تو آب، در می‌آوردیم می‌خوردیم. باز داره. مال باغ ما هیچ نداره. اینا سرخ. آره اینا دارن. ولی خیلی کمه دیگه نه؟ کمه داره. چه بامزه. بچه انگور